بعضیا فکر میکنن گیربکس ماشین یک قطعه محکم و عمران است که هیچ وقت خراب نمیشه، ولی اشتباه فکر میکنن. یک اشتباهات و دلایلی وجود داره که اگر ما انجام بدیم باعث میشه که گیربکس ماشینمون به زودی خراب بشه و کلی خرج و هزینه تعمیرات روی دستمون بذاره. توی این ویدیو 8 تا قاتل گیربکس رو خدمتتون عرض میکنیم، پس تا آخر با ما همراه باشید چون که آخریش از همه مهمتره. خیلی مخلصیم. اولین مورد که باعث میشه گیربکس ماشینمون خراب بشه دیر عوض کردن روغن گیربکس هست. خیلی‌ها باور دارن که کلاً شما نباید روغن گیربکس رو عوض کنی، ولی این یک باور غلط و اشتباه است. تمام روغن‌های گیربکس یک عمر مفید دارن که با اتمام اون خاصیت خودشون رو از دست میدن و عملاً هیچ گونه محافظتی از قطعات متحرک گیربکس در برابر خوردگی، سایش و فرسایش انجام نمیدن. عمر مفید روغن‌های گیربکس برای ماشین‌های دنده دستی 50,000 کیلومتر و برای ماشین‌های دنده اتومات 80,000 کیلومتر است. پس دفترچه ماشینتو ببین و ببین آخرین باری که روغن گیربکس رو عوض کردی کی بوده. دومین مورد که باعث خرابی زود هنگام گیربکسمون میشه رانندگی در محدوده ردلاین دور موتور هست. شاید بپرسید ردلاین یعنی چه؟ شرکت‌های سازنده خودرو حد ماکسیموم RPM یا دور موتور انجین رو با اعداد و یا خطوط قرمز روی صفحه نمایشگر نشون میدن. در اصل به ما میگن آقا این ماشین و موتوری رو که ما ساختیم نباید انقدر گاز بدی که دور موتورت برسه به 6500 دور در دقیقه. رانندگی‌های پرفشار و در محدوده ردلاین یا اعداد قرمز دور موتور باعث میشه که حرارت روغن گیربکس شدیداً بالا بیاد و عمر مفید قطعات متحرک گیربکس پایین بیاد. پس اگر ماشینتون رو ریمپ میکنید کاری به کاتاف، ردلاین و ماکسیموم دور موتور ماشینتون نداشته باشید چون که باعث خرابی گیربکس ماشینتون میشه. سومین قاتل بزرگ گیربکس ها استفاده از روغن های اشتباه است. به عنوان مثال شما هرگز نباید روغن گیربکس های GL5 رو توی گیربکس های دستی که دنده برنجی دارن بریزید. های GL5 باعث خوردگی فلز برنج میشه. این موضوع رو حتی شرکت‌های سازنده اعلام نکردن، بلکه مرکز تحقیقات صنعت نفت یک اطلاعیه فنی صادر کرد و توی اون قید کرد که آقا برای ماشین‌های گیربکس دستی که دنده برنجی دارن روغن GL5 نریزید چون که باعث نابودی اون گیربکس میشه. ولی کماکان بسیاری از تعویض روغنی‌ها برای ماشین‌ها روغن‌های GL5 رو توصیه می‌کنند. پس هرگز به سفارش و توصیه دیگران اقدام به تهیه روغن گیربکس برای ماشینتون نکنید. ببینید توی دفترچه راهنمای ماشینتون چه روغن گیربکسی توصیه شده. مورد بعدی که باعث خرابی گیربکس ماشینمون میشه رانندگی کردن‌های طولانی در حالت نیم کلاچ هست. بعضا توی جاده‌های پرترافیک و سربالایی شما مجبور میشید که از نیم کلاچ استفاده کنید. این موضوع باعث داغ شدن دنده‌بر و شفت میشه و باعث خرابی گیربکس ماشینتون میشه. سعی کنید توی این شرایط به صورت مقطعی و لحظه‌ای از نیم کلاچ استفاده کنید. یکی از قاتلان بزرگ گیربکس‌های اتوماتیک و همچنین دستی استفاده از حالت P, D یا R قبل از ایست کامل خودرو هست. توی ماشین‌های دنده دستی هم زمانی که هنوز ماشینتون به طور کامل متوقف نشده اگر دنده رو در وضعیت دنده عقب یا دنده یک بزنید این موضوع باعث خرابی گیربکس ماشینتون میشه. زمانی که میخوای وضعیت دنده رو تغییر بدی دقت داشته باش که ماشینت در حالت توقف کامل باشه بعد دنده رو تغییر بده. یکی از دلایل اصلی خراب شدن گیربکس ماشین بی‌توجهی کردن ما نسبت به صداهای غیرعادی یا زوزمانه. مکانیک‌های قدیمی میگفتن گیربکس این ماشین میخونه. مهمترین علت خوندن گیربکس وجود روغن گیربکس بی‌کیفیت یا نامناسب هست. پس اگر گیربکس ماشین شما هم میخونه یا صداهای غیرعادی داره حتما سریعاً نسبت به تعویض روغن گیربکس اقدام کنید قبل از اینکه هزینه تعمیرات گیربکس روی دستتون بذاره. رفقا یکی از دلایل پنهان که باعث میشه گیربکس ماشینمون خراب بشه یدک کردن و یا بوکسل کردن سایر خودروها و حرکت کردن با دنده‌های سبک هست. اگر مجبور شدید ماشین دوست و آشنایی رو یدک کنید و به تعمیرگاه برسونید دقت کنید که با دنده 2 یا نهایتاً دنده 3 حرکت کنید. شما نباید اگر یک ماشین رو بوکسل کردید از دنده‌های 4 و 5 استفاده کنید و با سرعت حرکت کنید. این موضوع باعث ضربه خوردن
به گیربکس ماشینتون و در نتیجه خراب شدن گیربکس ماشینتون میشه. رفقا، به تمام مواردی که خدمتتون عرض کردیم یک مورد مهم رو اضافه کنید و اون وجود نشتی روغن گیربکس توی ماشین شماست. وجود نشتی روغن باعث کم شدن سطح واسگازین میشه و همین موضوع باعث بدجا رفتن دنده ها، صدا دادن یا خوندن گیربکس و یا حتی تق زدن های اون میشه. معمولا نشتی ها توی گیربکس ماشین شما به خاطر خرابی کاسه نمد پولس ها، ایراد توی واشر یا چسب پوستی گیربکس و یا حتی پیچ تخلیه روغن به وجود میاد. یعنی یک ایرادهای کم هزینه باعث وجود نشتی روغن گیربکس توی ماشین شما میشه. ولی اگر همین نشتی رو به موقع رفع نکنید، کار گیربکس ماشینتون به جای باریک و پرهزینه میرسه. معمولا وجود نشتی روغن گیربکس باعث خراب شدن خود گیربکس میشه. شرکت های مطرح جهانی مثل کاسرول، مثل شل، والولین یا موبیلوان، این شرکت ها نمایندگی های رسمی فروش توی کشور ما ندارن. بعضی از دوستان روی ماشینشون حساسیت دارن و میان از این برندها توی بازار روغن تهیه میکنن و توی ماشین میریزن، غافل از این که این روغنی که توی ماشینشون ریختن روغن فیک و تقلبی هست که توی پاکستان بسته‌بندی شده. وقتی شما توی موتور ماشینتون میریزید، بعد از مدت یک توده خمیری تشکیل میشه و باعث میشه که موتور ماشین یا گیربکس ماشینتون نابود بشه. بهتره برای ماشینتون چه روغنهای موتور و چه روغنهای گیربکس رو از برندهای داخلی استفاده کنید. درسته روغنهای بهران، ایرانول و یا کاسپیان در حد برندهای مطرح جهانی نیستن، ولی لااقل خیالمون راحته که چسب توی موتور ماشینمون نریختیم. و اما آخرین نکته که خیلی اهمیت داره و خیلی ها بهش توجه نمی‌کنن، استارت زدن‌های صبحگاهی هست. در روزهای سرد زمستون، اول صبح زمانی که شما ماشینتون رو استارت میزنید، روغن گیربکس ماشینتون مثل عسل سفت شده. در این شرایط روغن گیربکس نمیتونه قطعات متحرک گیربکس رو روغنکاری یا روانکاری کنه. زمانی که شما اول صبح ماشین رو استارت میزنید، 40 ثانیه یا نهایتاً 1 دقیقه صبر کنید تا روغن گیربکس ماشینتون نرم و روون بشه و بین تمام قطعات متحرک گیربکس حرکت کنه و اونها رو روغنکاری و روانکاری کنه. بعد از 1 دقیقه اقدام به حرکت کنید. با این کار عمر مفید گیربکس ماشینتون بالا میاد و به این زودی ها خراب نمیشه. بهتون پیشنهاد میکنم این ویدیو رو ببینید. توی این ویدیو ما علائمی خدمتتون گفتیم که اگر توی ماشینتون دیدید باید سریعا نسبت به تعویض روغن موتور اقدام کنید. هدف ما توی این کانال اینه که با اطلاعات و آگاهی‌های درست هزینه‌های ماشین شما رو پایین بیاریم. پس یادتون نره سابسکرایب کنید و اگر ویدیوهامون براتون مفیده با لایک ما انرژی میدید. خیلی مخلصیم.